سلام بچه‌ها، من محمدم. خوش اومدید به ویدیو من. ویدیوی امروز درباره نصب آرساکی گیم توی کامپیوتر. خیلیاتون آرساکی گیم پلی میدید اما نمیتونید نصب کنید. یه مشکلی داره که نمیتونید روی کامپیوترتون نصب کنید از اون روشی که داخل خود چیز هستش، سایت هستش. با این روش اومدم که بهتون یاد بدم به آسونی و راحتی آرساکی گیم روی کامپیوترتون نصب کنید. یه فایلی توی دیسکریپشن گذاشتم، اون میزنید دانلود میکنید، لینک مستقیمه، سریع دانلود میکنید. یه همچین فایلی هستش، روش کلیک میکنید، منتظر میشید بالا بیاد. لودینگشه. اینجا زبونش رو انتخاب میکنید، هرچی خودتون میدونید. نکست میزنید. اینجا قبول قوانینه. اگه روی کامپیوترتون دایرکتریکس نصب نبود اینو خاموش کنید، اگه که چیز بود اینو روشن میکنید. اینجا مسیرش رو به دلخواه خودتون انتخاب میکنید، گزینه اینستال میزنید، نصب میشه. من چون قبل نصب دارم دیگه نصبش نمیکنم. 5 گیگ باید حافظه داشته باشید. به همین راحتی آرساکی گیم براتون نصب میشه. توی کمتر از 2 دقیقه آرساکی گیم نصب شد. اون روشی که توی خود سایت هستش میگه که اول از همه بازی و GTA San Andreas رو دانلود کنید، بعدش باید نصبش کنید، استخراج کنید، بعدش لانچر رو باید روش بریزید که برای خود من نصب نشد اونجوری. این روش خیلی راحت تره. امیدوارم که این ویدیو خوشتون اومده باشه. حمایت از من یادتون نره. لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید و من به دوستاتون معرفی کنید. خدا نگهدار.